پردازنده های رایزن نسل 7000 X3D برگ برنده AMD در نبرد پردازنده های گیمینگ جهان با مصرف کمتر و سرعتی معادل با سریعترین پردازنده های گیمینگ اینتل نسل 13 هم. این CPU ها با استفاده از فناوری 3D کش و تکنولوژی ساخت 5 نانومتری با پردازنده گرافیک مدار مجتمع رادئون 2 هسته‌ای به گیمرها معرفی شد. این CPU ها بالاترین بازده رو در گیمینگ، تولید محتوا و استریمینگ در اختیار شما قرار میده که به واسطه تکنولوژی های معرفی شده AMD تجربه کمترین تأخیر در کنار بالاترین بازده رو به همراه داره. پشتیبانی از PCI اکسپرس نسل 5، شبکه بیسیم وای فای 6E، حافظه های DDR5 و AMD Expo از مهمترین قابلیت های این پردازنده هاست. یکی از مهمترین دلایلی که کاربران به سمت این CPU ها کشیده میشن تأکید AMD بر توسعه و پشتیبانی تا سال 2025.